سلام دوستان عزیزم، به کانال من خوش اومدین. من مونا هستم و هر هفته تو این کانال براتون آموزش شینیون میذارم. اگر تو کانال هستی و هنوز کانال من سابسکرایب نکردی، ممنون میشم که دکمه قرمز سابسکرایب رو بزنی و زنگوله کنارش هم بزنی تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشی. خب برای این شینیون قراره که ما یک پایه‌ای داشته باشیم که از صدف سر شروع میشه. میایم پشت سر رو به حالت هفتی باز میکنیم و اون رو با یک کشی که دو طرف اون رو با یک گیره کلاسیک کوچیک آماده کردیم به دو طرف کش منتقل میکنیم. حالا از یک پروتز استفاده میکنیم و به حالت بیزی شکل اون رو میکشیم پایین و اون رو فیکس میکنیم. برای این قسمت از فضای خالی که بین مو و اون پروتز مونده از یک پروتز کوچکتر به صورت مربعی استفاده میکنیم و اون جای خالی رو باهاش پر میکنیم. مربع بالای سر رو از 8 تا 8 ابرو جدا میکنیم و قسمت جلوی سر رو به حالت زیگزاگ شروع میکنیم مو رو جدا میکنیم. هر لایه‌ای رو که برمیداریم فقط تو قسمت ریشه یه پوش میدیم و از یک فیکساتوره که فقط به مو حجم بده استفاده میکنیم و شروع میکنیم از داخل موها یه سری خطی‌های نامنظم در میاریم. دوستان عزیزم فراموش نکنید که با لایک کردن و کامنت گذاشتن به من انرژی میدید و این باعث میشه که من بتونم براتون ویدیوهای بیشتری بگیرم. ممنون میشم که همین الان ویدیو رو لایک کنید و برای من یه کامنت بذارید. ممنونم از شما، متشکرم.
آموزش قسمت جلوی سر و بغل‌های سر رو تو ویدیوهای قبلی هم قبلا آموزش دادم. اگر دوست دارید باز کاملتر ببینید میتونید به ویدیوهای قبلی من مراجعه کنید. برای اینکه اولین پایه بوکل رو بزنیم میایم به این فلش‌ها که براتون گذاشتم توجه میکنیم. اولین لایه رو از سمت چپ میاریم به سمت راست و اون رو با یک گیره نگهدارنده نگرش میداریم و قسمت سمت راست رو به سمت چپ میبریم به حالت ضربدری. به قسمت پایین سر توجه کنید. ببینید که براتون دسته ها رو شماره گذاری کردم. یکی شماره 1 داریم و یکی از دسته ها هم شماره 2. ما فقط شماره 2 رو برمیداریم و به سمت راست میاریم و اون شماره که شماره 1 هست رو قراره ببریم به سمت چپ. بعضی از دسته ها رو که برمیداریم احتیاج داره به پایه زدن. فراموش نکنید که حتما اون رو در ریشه پوش بدید و اون رو پایه بزنید. به جهت فلش ها با دقت نگاه کنید. سر فلش ها هر قسمت که بود یعنی پایین مو به همون قسمت فیکس میشه.
دوستان عزیزم، ویدیو داره به پایان میرسه. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشین. ممنون میشم که حتی اگه یه نکته از این ویدیو یاد گرفتین برام یه لایک بزنید و کامنت بذارید. دوستتون دارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.